تقریبا تو 90% قسمت‌های منطقه 5 تهران ملک‌های شمالی پلاک‌های فرد دارن. این فضای پاسیو جزو متراژ سندی واحد شما نیست و اگر آپارتمانی 70% خواسته های شما رو داشت، یعنی آشپزخونه شما بزرگتر میشه، سالنتون بزرگتر میشه، سرویس های بهداشتی و البته اون فضایی که در اختیار داشتید. یه نکته‌ای که تو خرید آپارتمان من معمولاً به مشتری‌ها میگم اینه. درود بر شما، میلاد مقدم هستم، کارشناس املاک منطقه 5 تهران. امروز یه واحد توی بولوار فردوس شرق میخوایم ببینیم، تو خیابون ابراهیمی شمالی، تو ضلع شمالی بولوار فردوس شرق، نزدیک به بزرگراه ستاری. خیابونی که الان ملاحظه میکنین خود بولوار فردوس شرق هست. ما یه مقدار جلوتر وارد ابراهیمی شمالی میشیم و بعد هم میریم سراغ واحد. با من همراه باشید. این محل از نظر تعداد رستوران ها و فست فودایی که داره معمولا کانون توجه هست و مراجعه کننده خیلی زیاد از مناطق اطراف داره. اینم خیابون ابراهیمی شمالیه که دیگه اون شلوغی خود بولوار فردوس شرق رو نداره و اینکه توی یکی از فرعیاش واحد امروزمون هست. همین فرعی سمت راست هست که الان با هم دیگه میریم و جزئیات رو میبینیم. ملک مورد نظر ما تو ضلع شمالی کوچه است. تقریبا تو 90% قسمت‌های منطقه 5 تهران ملک‌های شمالی پلاک‌های فرد دارن. ملک شمالی به ملکی میگیم که ابتدا وارد حیاط میشیم و بعدش وارد ساختمون میشیم. این ساختمون کلاً 40 واحده توی 2 تا بلوک 20 واحدی چسبیده به هم و واحدمون پارکینگ، انباری و آسانسور داره. بریم با هم داخل واحد رو با جزئیات ببینیم. خب وارد واحد شدیم. یه واحد 69 متری یه خوابه که یه پاسیو اختصاصی هم در اختیار داره. پاسیو لطفاً بگیر. این فضای پاسیو جزو متراژ سندی واحد شما نیست، یعنی 69 متری که دارید داخل خود واحد هست. این جزو مشاعاته ولی از این واحد دسترسی داره. یه دسترسی هم از تو اتاق خواب داره که بهتون نشون میدم که کولر آبیش اونجا قرار گرفته. این فضا رو اومدن روش کار کردن، سقفش رو بستن، این سقف جمع میشه، هم میتونه نور بگیره و هم میتونه فضا رو یه مقدار پرایوت تر بکنه. خب آشپزخونه‌ش هم برای متراژ 69 متری یه خواب آشپزخونه قابل قبولیه. جای یخچال سایت داریم، جای هر دو تا ماشین رو داریم، گاز رومیزی و هود و مقدار کابینتاش هم برای این متراژ خونه کافیه. بعد از آشپزخونه این قسمت هم ببینین، این سرویس ایرانیش جای خیلی خوبیه. جای سرویس خیلی مهمه توی واحد. نباید در سرویس رو به سالن باز بشه. جاش یه مقداری از سالن فاصله داره و یه اتاق خواب بزرگ جذاب داره. یه اتاق خواب بزرگی که خودتون تصمیم میگیرید تختتون رو تو کدوم جهت بذارید. یه کمد تو ضلع جنوبیش داره، کمد خوبیه و تو ضلع شمالیش هم که حمومه. واحد به جز این حموم دیگه ای نداره. یه کمد کوچولو هم اینجا داریم. این همون بالکانیه که دقیقاً به همون فضای پاسیویی که از اون وقت خدمتتون عرض کردم در داره. در کل 70 متر با یه دونه اتاق خواب بزرگ قابل قبوله، ولی انتظار داریم واحدهای 70 متری اصولاً 2 خواب باشن، ولی این یه 70 متریه که اتاق خواب قابل قبولی داره برای اون کسایی که علاقه به حالا مثلا بچه ندارن یا یک نفر هستن و نیاز به یه اتاق خواب دارن. سالن بزرگتر تمام فضاهای بزرگتر رو تامین می‌کنه، یعنی آشپزخونه شما بزرگتر میشه، سالنتون بزرگتر میشه، سرویس‌های بهداشتی و البته اون فضایی که در اختیار داشتید دیگه محدود به اتاق خواب نیستید. یه اتاق خواب بزرگ و کافی دارید. سالنی که این خونه با یه دونه اتاق خواب داره تقریبا برابر یه دونه آپارتمان 85 متری 2 خوابه که اون فضای 15 متر اضافهش تبدیل به خواب دوم شده. دوباره همین سالن رو بهتون میده. یه نکته‌ای که تو خرید آپارتمان من معمولاً به مشتری‌ها میگم اینه که شما تو مراحل خرید معمولاً نمیتونید ایدئال کاملتون رو توی آپارتمان‌هایی که میبینید پیدا بکنید و اگر آپارتمانی 70% خواسته های شما رو داشت، از نظر منی که کارشناس ملک هستم دقیقاً همونی هست که باید بخرید، چون قابل سفارش دادن نیست، قابل سفارشی سازی نیست برای مردم عادی عموماً و شما باید نکات مثبت و منفی رو ببینید، سبک سنگین بکنید و بینشون تصمیم بگیرید. الان مثلا این آپارتمان تو ورودیش یه فضای پرت داره،
نورش از پاسیو تامین میشه، ولی عوضش یه سالن خیلی بزرگ و خوب داره نسبت به متراژش، یه اتاق خواب کاربردی کامل داره و یه فضای تقریبا 15 متری که شما در واقع پولشو پرداخت نکردید و جزو مشاهات ساختمونه ولی در اختیارتونه.